معذرت میخوام رباب. من خیلی تو و احساستو تحقیر کردم. نباید این کارا رو میکرد. اگه جواب محبتتو با محبت ندادم، منو ببخش. من دلتو شکستم. شرمندم رباب. باشه، بخشیدمتون. و حالا ممنونم. من بهت علاقه‌مند شدم رباب. من بدون تو نمیتونم. به من چه؟ مگه تو هم عاشق من نیستی؟ بودم، ولی حالا نه. خواهش میکنم اینجوری نگو. چرا؟ مگه باید مطیع حرف شما باشم؟ وقتی بگین عاشق نباش نباشم، وقتی بگین عاشق باش باشم، وقتی بگین زندگی کن زندگی کنم، وقتی هم بگین بمیر بمیرم. تو هرچی میخوای، هرچی که دلت میخواد به هم بگو باش، و تا هر وقت میخوای بد باش. ولی من خوب میدونم تو همچنان به من علاقه‌مند هستی. شایدم بیشتر از قبل. لطفاً نترس. هر چقدر که میخوای فکر کن باشه. فقط به حرف دلت گوش کن.